بچه های خوب، سلام. من مهدی زیایی هستم، رتبه یک انسانی 99 و مدرس درس ادبیات و فنون ادبی در خدمت شما هستم. ما قراره که در این دوره، در این به نوعی جلسه 3-4 ساعته که رایگان هست، با همدیگه کتاب فنون ادبی 11 رو کار کنیم تا بتونید که در امتحان نهاییتون، امتحان نهایی که امتحان پایانیتون، نمره 20 رو بگیرید. یعنی خیلی خیلی راحت به نمره 20 برسید. اگر که تا الان، خب با توجه به اینکه ممکنه مجازی بوده باشید، کیفیت آموزش معلماتون، دبیراتون با وجود همه احترامی که براشون هست چندان برای شما مناسب نبوده باشه، بتونید که در این با استفاده از این جلسه نمره خودتون رو بالا بیارید، به نمره 20 و نمراتی که عالی هست برسید. یعنی عدالت آموزشی برای همه باشه، نه اینکه یکی خب آموزش خوب نداشته نتونسته در نمره خوبی بگیره، اینطور نباشه. هر کس دیگه تواناییش مشخص کنه که چه نمره‌ای میگیره، نه کیفیت آموزش. پس ما اینجا هستیم که فنون ادبی 11 رو با هم دیگه کار کنیم و برای امتحان پایانی کار کنیم. این جلسه به صورت تستی نیست، ما قرار نیست که تست کار کنیم و بخوایم که به سوالات کنکور پاسخ بدیم. هدف اون امتحان هست و به همین خاطر، به خاطر عدالت آموزشی، کاملا هم رایگان شد. اما برای اینکه بتونید در کنکور هم مثل امتحان نهایی 20 بگیرید و اونجا 100% بتونید دست به پاسخ بدید، در کنار این دوره، دوره توربوجت هست که میتونید دوره رو تهیه کنید برای کنکور سراسریتون که بتونید به همه سوالات فنون ادبی پاسخ بدید و بتونید که بهترین درصد رو در کنکور سراسری هم به دست بیارید. پکیج توربوجت هم 20% تخفیف داره، در واقع 20% رایگانه و میتونید که تهیه کنید. خب بریم سراغ جزمون، جزء اختصاصی فنون ادبی 11. یه نگاهی به جزوه داشته باشیم، به فهرست جزوه. کار ارزشمندی که ما اینجا در این جزوه انجام دادیم این هست که نیومدیم درس ها رو به ترتیب کتاب درسی بخوایم پیش روی کنیم. یک مبحث بندی انجام دادیم که مبحثی پیش بریم، چه نیازی که درس 1، درس 2، درس 3 باشه. بعضی از درس ها به هم مرتبطن و بعضی از درس ها نامرتبط. ما اومدیم کار ارزشمندی که انجام دادیم این هست که آرایه‌های ادبی رو ابتدا کار می‌کنیم، درس 3، 6، 9 و 12 که آرایه‌های تشبیه، استعاره، مجاز و کنایه رو شامل میشه. بعد با هم دیگه عروض رو کار می‌کنیم، درس 2، 5، 8 و 11. بعد تاریخ ادبیات، درس 1، 4، 7 و 10 و به صورت مبحثی پیش می‌ریم. پس اول آرایه، بعد عروض و وزن شعر و در آخر تاریخ ادبیات و سبک‌شناسی. یه نگاهی هم بر بارون بندی درس علوم فنون ادبی 11 در امتحانتون داشته باشیم. یعنی مدرس و دبیرتون در امتحانی که طرح می‌کنه بر اساس این بودجه بندی هست. تاریخ ادبیات سبک‌شناسی 4 نمره میاد که 2 نمرهش تاریخ ادبیات، 2 نمره سبک‌شناسی. موسیقی شعر و عروض 6 نمره، آرایه های زیبایی شناسی 6 نمره و تحلیل نثر و شعر که بسیار ساده هست 4 نمره. ببینید تاریخ ادبیات کلن 2 نمره هست، یعنی همه نام شاعر اینهایی که وجود داره 2 نمره هست. پس اولویتتون با این مباحث باشه، در آخر برید سراغ تاریخ ادبیات. یعنی از همون اول نیاد که کل وقتتون رو بذارید که نام این همه شاعر و نویسنده رو حفظ کنید بعد نرسید که عروض آرایه بخونید. اول عروض آرایه که حجم بیشتر امتحانتون هست رو مسلط بشید، بعد به سراغ تاریخ ادبیات و سبک شناسی. ما همش رو کار میکنیم و همش براتون ساده میشه. بریم سراغ آرایه های ادبی. اولین آرایه که قرار هست با هم دیگه بررسی کنیم آرایه تشبیهه. تشبیه یعنی چی؟ فرایند تشبیه به چه معناست؟ تشبیه یعنی این که ما یک چیز رو میبینیم در جهان واقعیت، به یک چیزی که در ذهنمون هست مانندش میکنیم. مثلا من یارم رو میبینم، معشوقم رو،
به کی مانندش میکنم؟ به یک پری، به یک فرشته، در حالی که فرشته و پری در ذهن منم، در جهان واقعیت نیستن. پس تشبیه یعنی مانند کردن آن چیزی که در جلوی چشمان شاعره به چیزی که در ذهن شاعره، به این میگن تشبیه، مانند کردن. خب کتابتون میگه که تشبیه 4 رکن اصلی داره. این 4 رکن چیه؟ مشبه، مشبهان به، و چه شبه و عدات تشبیه. مشبه چیه؟ اون چیزی که در جلوی چشمان شاعره و میخواد مانندش کنه. مشبهان به چیه؟ اون چیزی که بهش مانند شده. یار من مشبهه، پری و فرشته مشبهان بهه. و چه شبه چیه؟ اون دلیلی که ما این دوتا رو به هم دیگه مانند میکنیم. مثلا یار من خوشگله، فرشته هم خوشگله. یار من مهربونه، فرشته هم مهربونه. و چه شبه یعنی اون دلیلی که و اون تشابهی که بین هر دو هست. هر دو در این وجه مشترکن. اعداد تشبیه چیه؟ واژه های مثل ماننده، مثل، همچون. اعداد یعنی ابزار، ابزاری که باهاش تشبیه رو میسازیم. پس واژه های مثل چون، دیگه ماننده، مثل و خیلی واژه دیگه. حتی این نکته کنکوری هم بگم، بعضی از پسوندها هستند که برای ما اعداد تشبیه هستند. برای مثال پسوند سا، چند تا واژه مثال بزنیم. مهسا یعنی کسی که صورتش مثل ماهه. پریسا، کسی که مثل پری هست. پس پسوند سا میتونه باشه، پسوند گون میتونه باشه، حتی بعضی مواقع پسوند اک. اک بعضی مواقع شباهت میسازه و این هایی که هست. حتی فعل ها هم میتونن باشن. مثلا چه فعلی؟ فعل مانستن، من به ببری میمانم، از فعل هم میتونه باشه. حواستون به این ها باشه. خب بریم سراغ انواع تشبیه. پس ما یاد گرفتیم یک تشبیه 4 رکن اساسی داره: مشبه، مشبهان به، وجه شبه، ادات تشبیه. انواع تشبیه از نظر پایه ها چی هست؟ ما دو نوع تشبیه داریم در کتاب درستون: تشبیه گسترده، تشبیه فشرده. تشبیه گسترده یعنی چی؟ تشبیه گسترده یعنی تشبیهی که از بین اون 4 تا رکن، مشبه و مشبهان به، مشبهان به و وجه شبه و عدات تشبیه، 3 یا 4 تا رکن میاد. یعنی مثلا یک تشبیه مثل من مانند شیر شجاعم، این تشبیه گسترده است. حتی اگه شجاع بودن هم نگیم، من مانندشی هستم، میشه تشبیه گسترده. یعنی مشبه و مشبهان به که میان، اینا ضروری هم. از بین وچه شبه و عدات تشبیه، وچه شبه هم میاد، از میخوام عدات تشبیه هم میاد، وچه شبه هم میتونه بیاد، میتونه نیاد. پس مشبه و مشبهان به اینا که ضروری هم حتما باید باشن. حالا وچه شبه هم میتونه بیاد، میتونه نیاد، اختیاری. اعداد تشبیه هم که باید بیاد، اعداد تشبیه، چون اگر نیاد میشه تشبیه فشرده. در تشبیه فشرده 2 رکن هستن. به نظرتون اون 2 رکنی که هستن چی هن؟ اون 2 رکنی که واجبن، مشبه و مشبهان به. حالا دیگه اعداد تشبیه و وجه شبه در تشبیه فشرده نیست. یعنی چیه؟ مثال بزنیم. میگیم علی شیر است. خب علی مشبه، شیر مشبهان به. نه وجه شبهی داریم، نه اعداد تشبیه. پس میشه تشبیه فشرده. یه نکته بسیار مهم، تشبیه فشرده 2 دسته میشه: تشبیه فشرده اضافی، تشبیه فشرده اسنادی.
وقتی گفتم علی شیر است، تشبیه ما چه نوع تشبیه بود؟ تشبیه فشرده اسنادی بود. چرا؟ چون با فعل اسنادی این تشبیه ساخته شد. است فعل اسنادیه. تشبیه فشرده اضافی یک ترکیب اضافی داریم، مثلا میگیم که لعل لب، لعل لب، لب به لعل تشبیه شده، مشبه مشبه اون به. و شیوه ساخت چطور بوده؟ یک ترکیب اضافی اومده. پس فقط دو رکن اصلی اومدن، تشبیه فشرده است و تشبیه فشرده هم این دو حالت رو داره. بریم سراغ تمرین، بیت‌ها رو با هم دیگه بخونیم، تشبیهات رو پیدا کنیم. بیت اول: دل ما به دور رویت، به دور رویت، ز چمن فراق دارد، که چو سرو پای بند است، که چو سرو پای بند است، و چو لاله داغ دارد. خب کجا تشبیه داریم؟ که چو سرو پای بند است. میگه چو سرو، چو چی بود؟ اداه تشبیه. چی به چی تشبیه شده؟ دل ما مشبه به سرو مانند شده، مشبهون به. اداه تشبیه چو، وجه شبه، هر دو پای بندن، میشه وجه. و چو لاله لا، و چو لاله داغ دارد، دل من مثل لاله، مشبهون به، چو عداد داغ داردم میشه وچه شبه، وچه شبه. به همین سادگی. مورد بعدی: برافروز شمع دل از آتش عشق، که شمع خرد شمعدانی نگرزد. خب بس کنید. شمع دل یک ترکیب اضافی. هر موقع ترکیب اضافی دیدیم باید بررسی کنیم آیا اون ترکیب اضافی تشبیه درونش هست یا نه، به چه صورت، آیا دو واژه‌ای که در ترکیب اضافی به کار رفتن به همدیگه مانند شدن. آیا اینجا دل به شمع مانند شده؟ بله، دل من مثل شمعیه که داره برافروخته میشه، یه آتشی ازش میاد بالا، اون آتش چیه؟ عشق. پس اینجا مشبه، مشبهون به آتش عشق، عشق با آتش تشبیه شده، مشبه، مشبهون به. که شمع خرد، خرد مثل شمع، باز مشبه، مشبهون به. شمعدانی نیرزد، بسیاری. پس تا تشبیه داشتیم. مورد بعدی بخونیم با هم دیگه: تو سرو جویباری، تو لاله بهاری، تو یار غمگساری، تو حور دلربایی. وقتی میگه تو سرو جویباری، این یه چه فعلی هست؟ چه یهی هست؟ فعل هستیه. تو سرو جویبار هستی. خب چه نوع تشبیهیه؟ تشبیه فشرده اسنادی. تو مشبه، سرو جویبار مشبهون به. تو مشبه، لاله بهار مشبهون به. دوباره تو یار غمگساری، تو مشبه، یار غمگسار مشبهون به. دوباره تو مشبه، حور دلربا مشبهون به. پس چهار تا تشبیه فشرده داشتیم، فشرده اسنادی. خیلی ساده بود. بعدی: همچو سایه پی خورشید رخت چون نرود، دل که در گردنش از زلف تو مشکین رسن است. خب همچو سایه مشخص دیگه، همچو اداه تشبیه. چی به چی مانند شده؟ این از خودتون باید بپرسید، چی به چی مانند شده؟ میگه دل من مشبه مثل سایه میمونه، مشبهون به، که به دنبال خورشید چهره توست. خورشید چهره، گفتم هر جا ترکیب اضافی داریم باید چک کنیم نکنه تشبیه باشه. آیا رخ به خورشید تشبیه شده؟ بله، صورت یار به روشنایی خورشیده. پس مشبه، مشبهون به. تشبیه فشرده: که در گردنش از زلف تو مشکین رسن است. خب
به دلیل زلف تو انگار یه طناب مشکینی در دور گردن دل من افتاده. بچه، حالا این در حیطه کتاب درسی شما نیست. چرا؟ چون تشبیه هست که در کتاب درسی شما ذکر نشده. تشبیه پنهان. تشبیه پنهان یعنی چی؟ یعنی تشبیه که نه اداة تشبیه داریم، نه اضافه‌ای هست، ترکیب اضافه‌ای هست، نه فعل اسنادی هست، هیچ چیزی نیست، هیچ ساختاری وجود نداره. اما با تجربه معنای بیت متوجه میشیم که شاعر داره یک چیزی رو به یک چیز دیگه مانند میکنه. پس به این میگن تشبیه پنهان. اینجا چی به چی مانند شده؟ اینکه با زلف تو یه طناب سیاهی انداخته باشیم دور گردنش یعنی چی؟ مگه زلف طناب میندازه؟ آهان، زلف سیاه یار به یک طناب سیاه مانند شده. پس زلف تو مشبه مشکین رسن، طناب مشکی مشبهون به تشبیه پنهان داشتیم. مورد بعدی، گشتم از اشک ندامت مخزن گنج گوهر، خانه من چون صدف معمور از این باران شده. اشک ندامت، پشیمانی و ندامت مثل یه اشکیه، اضافه تشبیهی. مخزن گنج گوهر. خب گوهر میگه مخزن گنج گوهر و مروارید رو یافتم. اینجا تشبیه نداریم، فرایند تشبیه داریم ولی آرای تشبیه نه. چرا؟ چون که میگه مخزن گنج مروارید رو پیدا کردم. اینجا میتونیم بگیم که اشک یار به مرواری تشبیه شده و مخزنش چشمش هست. منظور از مخزن گنج مرواری چشمان یار هست، ولی خب خود چشمان یار که اینجا به کار نرفته، میشه آرای استاره که در ادامه در مورد اون صحبت میکنیم. پس تشبیه نبود، فرایند تشبیه که یک چیز به یک چیز دیگه مانند بشه بود، ولی آرای تشبیه نبود. خانه من چون صدف معمور از این باران شده. خانه من مشبه مانند صدف، مشبهان به این باران. استاره میشه از اشک یار که مثل بارانیه ولی تشبیه نیست، استاره میشه. خب ما رای تشبیه رو کار کردیم، مثالهاش رو بررسی کردیم، انواع تشبیه، ارکان تشبیه، و الان شما کاملا آماده هستید که به سوالات تشبیه که در امتحان میاد پاسخ بدید. بریم سراغ آرایه بعدی، آرایه استعاره یا مجاز. مجاز، خب همه آرایه هایی که در فنون 11 شما به کار رفته جز علم بیان محسوب میشه. علم بیان چی بود؟ علمی که برای بیان ادبی یک جمله به کار میرفت. تشبیه، استعاره، مجاز، کنایه، 4 تا آرایه علم بیانن. خب مجاز، مجاز یعنی چیه؟ تعریفی ازش داشته باشیم. مجاز یعنی که یک واژه در معنای حقیقی خودش به کار نره. مثلا چی؟ مثلا قلم. خب قلم چه معنای حقیقی داره؟ قلم این معنا رو میده، همین چیزی که دارید میبینید. خب زمانی که در معنای حقیقیش به کار نره میشه مجاز. آقا یعنی چی؟ مثلا میگیم که زیایی خودم قلم خوبی دارد. حالا بذار به جای اسم خودم یک کس دیگه رو بدم بنویسم. مثلا بنویسم ده خدا. آره این بهتر، ده خدا قلم خوبی دارد. آیا وقتی این جمله رو میبینید این برداشت رو میکنه که ده خدا قلم خوبی داشته، قلمش خوشگل بوده؟ نه مسلما. ده خدا قلم خوبی دارد یعنی که ده خدا نویسنده خوبی داره، خوبی بوده، قلمش روان بوده، راحت می نوشته و نوشته جذابی داشته. اینجا قلم در چه معنایی به کار رفته؟ در معنای نوشته به کار رفته. نوشته قلم در معنای حقیقیش به کار نرفته.
در معنای نوشتن که یک معنای غیر معنای اصلیش هست به کار رفته. وقتی که چنین اتفاقی بیفته میگیم مجاز اتفاق افتاده. ده خدا قلم خوبی دارد، یعنی ده خدا نوشته خوبی دارد. خب بیایید مجازهای رایج رو بررسی کنیم. این نکته هم بهتون بگم چون بچه های انسانی هستید. چه چیزی باعث میشه که قلم معنای نوشتن بده؟ قلم ابزار نوشتن هست. این که ما از نوشتن از قلم به نوشتن میرسیم، چیزی که باعث میشه بهش برسیم بهش میگن علاقه مجاز. علاقه مجاز یعنی اون دلیلی که مجاز میگیریم. قلم ابزاره، بهش میگن علاقه عالیه، ابزار چیزی بودن. حالا بیاید مجازهای رایج ادبیات رو بررسی کنیم و علاقه شون هم چک کنیم، اگرچه علاقه در کتابتون ذکر نشده. چه واژه‌ای میتونه معنی شراب بده؟ معنای حقیقیش نباشه، معنای مجازیش باشه. مثلا جام، مثلا پیاله، مثلا ساغر، اینا همه ظرفای شرابن. چرا ظرف شراب معنی شراب میده که معنی اصلیش نیست؟ چون که محل نگهداری شرابه، رابطه مکانی بینشون برقراره. پس علاقهشون چی شد؟ رابطه مکانی. مردم، چه واژه‌ای میتونه معنی مردم بده؟ مثلا کشور، شهر، عالم. حتی وقتی شاعر میگه عالم همه تسخیر توست، یعنی مردم عالم همه تسخیر تو هست. پس کشور مجاز از مردم کشور، شهر مجاز از مردم شهر، عالم مجاز از مردم عالم و جهان. چه رابطه بینشون هست؟ رابطه جزئیه. یه چیز کلی رو میاره، جزئی از اون رو میخواد، کل جهان رو اشاره میکنه، فقط مردم منظورشه. سخن، واژه‌ای مثل حرف، واژه‌ای مثل زبان، واژه‌ای مثل دیگه. حالا حرف رو بررسی کنیم. حرف جزئی از یک سخنه. حروف الف با الف ب پ ت. میگن فلانی حرف خوبی زن، منظورش نیست که به خوبی گفت، ته خوبی گفت، سخن خوبی گفت. جزئی از زبان رو میاره، جزئی از سخن رو میاره، کل سخن رو اراده میکنه. یا زبان وسیله سخن گفتنه. و آره همین ها. جرأت، میگن فلانی دل این کارو نداره، جرأت این کارو نداره. زهرم ترکید، یعنی جرأتم از بین رفت، ترکید. یعنی معتقد بودن دل و زهره، همون کیسه زهره، کیسه صفرا، محل جرأته. یعنی محل جرأت و دل میدونستن. قصد و اندیشه، احتمالا میدونین سر. خب سر محل اندیشه است. رفتار یا قدرت، دست. یعنی از دست من این کار بر نمیاد، از قدرت و دفتر من، رفتار من این کار بر نمیاد. دست ابزار قدرته. میل و احساس، دل. دل رو مکان میل و احساس میدونستم به جای عقل که امروزه هست. خب دست چه واژه‌ای معنای مجازی دست میداده؟ کف. کف دست جزئی از کل دسته. دهان، کام. کام معنی سقف دهان میده، جزئیشه، میتونه کل دهان منظور باشه. قبر، خاک. خاک جنس قبره، جنس وجود مادی انسانه و جزئی از جهانه. بهار، گل. گل جزئی از بهاره. یکی از نشانه های بهار رشد کردن گله، پس میتونه گل مجاز از بهار باشه. باغ، باز چمن. چمن جزئی از باقه، هر باغ و پارک میری چمن داره، چمن جزئیشه که خیلی خیلی رایجه. کشتن، خون. لازمه کشتن ریختن خونه. وقتی میگیم فلانی
خون منو میخواد، یعنی میخواد منو بکشه، کشتن من رو میخواد. روزی، نان، یه نانی بده بخورن، یه روزی بده، جزی از رزق و روزی نانه. بسیاری خب، پس مجازهای رایج رو بررسی کردیم. کتابت صرفا به یکی از علاقه های مجاز اشاره میکنه. کاربرد مجاز با علاقه شباهت کمون سال هست مهمترین نوع مجازه. پس مهمترین نوع مجاز چیه؟ استعاره. استعاره نوعی مجازه. به علاقه شباهت، یعنی رابطه بین اون دو واژه شباهته. خب بیا تمرین حل کنیم با هم دیگه. سران ندارد امشب که براید آفتابی، چه خیال ها گذر کرد او گذر نکرد خوابی. سران ندارد یعنی چه؟ سران ندارد یعنی سرشو نداره؟ نه، سران نداره یعنی قصد آن را ندارد. پس سر معنی قصد و اندیشه میده. قصد، مجازن قصد. بیت بعدی، سینه خواهم شرح شرح از فراق، تا بگویم شرح درد اشتیاق. آیا واقعا شاعر که مولویه میخواد شرح درد اشتیاقش رو به سینه بده، به سینه بگه؟ نه، سینه بخش از انسانه، اینجا کل انسان منظوره. یه انسانی میخوام که درد اشتیاقم رو براش توضیح بدم، پس بخش از انسان رو به جای خود انسان آورده. چرا؟ چون لاله خونین دل نباشم که با ما نرگس او سرگران کرد. نرگس او، آیا واقعا یار من نرگس داشته؟ گل نرگس نه، منظور از نرگس چیه؟ چشماش. چشمای یار مثل گل نرگسه. خب چه رابطه بینشون هست؟ مثل شباهت. مجاز به علاقه شباهت چی میشد؟ استعاره. پس چشم هم مجازه و هم استعاره، هر دو هست. اگرچه در کنکور مجاز استعاره دارای متفاوتن. دل عالمی بسوزی چو ازار برفروزی، تو از این چه سود داری که نمی کنی مدارا. خب دل عالمی، آیا جهان دل داره؟ آیا مثلا این کومود و اینایی که در جهان هستن دل دارن؟ نه، منظور از عالم چیه؟ چه موجوداتی در جهان دل دارن؟ انسان ها. پس دل مردم عالم را بسوزی، مردم جهان. میگه وقتی صورتت رو نشون بدی دل مردم جهان رو میسوزونی، تو از این چه سود داری که نمی کنی مدارا. بیت بعدی، بروی گدای مسکین در خانه یعلی زن، که نگین پادشاهی دهد از کرم گدارا. نگین، نگین یک قسمتی از انگشتره، صرفا اون عقیقی که روی انگشتره، اما اینجا صرفا منظورش نگین نیست، کل انگشتر رو علی، حضرت علی داد به یک کس دیگری. پس بخشی از انگشتر به جای خود انگشتر اومده، میشه مجاز از انگشتر. سپید شد چو درخت شکوفه دار سرم، و از این درخت همین میوه غم است برم. برم، خب میگه سرم مثل درخت سپید شد. آیا واقعا سرش مثلا پوست سرش هم سفید شده؟ چشاش هم سفید شده؟ نه، منظور از سر چیه؟ موهای سرش، موهای سر. میگه موهای سر هم مثل درخت شکوفه دار که سفیده، سفید شده. پس میفهمیم با توجه به سفید شدن که فقط موها هستن که سفید میشن. پس سر مجاز از موهای سر. و از این درخت همین میوه غم است برم. خب بسیاری، ما تا اینجا آرایه تشبیه و آرایه مجاز کار کردیم. یاد گرفتیم که مجاز به علاقه شباهت اسمش استعاره است. پس شما به نوعی استعاره هم بلدید. یک واژه در معنای حقیقیش نمیاد، در یک معنای دیگه میره و بین این واژه و اون معناش رابطه شباهت برقراره. خب استعاره، پس استعاره رابطه شباهت داره. یعنی چی؟ یعنی از خانواده تشبیه. یک مشبه داریم، یک مشبهون به. ولی در استعاره
دو رکن تشبیه یکیش نمیاد. اگر هر دوش میومد که اون تشبیه میشد، دیگه استاره نمیشد. یکی از این دو وقتی حذف بشه، یکیش این یا این میشه استاره. حالا اگر مشبه حذف بشه میشه استاره مصرحه، اگر مشبه به حذف بشه میشه استاره مکنیه. خب بیاید انواع استاره یاد بگیریم. استاره مصرحه یا کتابتون میگه آشکار. استاره آشکار یعنی چی؟ یعنی که مشبه نیاد، مشبهان به بیاد. یعنی چی؟ یعنی به جای اینکه بگه یار من وارد خونه شد، بگه آهوی تیز پای من وارد خونه شد. یار که مشبه بوده نیومده، آهو اومده. و میتونیم جایگزین کنیم، یعنی به جای آهو بگیم یار. رابطه شباهت بینشون برقراره، مثل همان. پس میشه استاره مصرحه. کاربرد یک اسم به جای اسمی دیگر به دلیل شباهت که در صفتی مشترکن، مشبه هضم میشه. تا تو رای جای شده ای سر و روان در دل من، هیچ کس می نپسندم که به جای تو بود. ای سر و روان، ای سروی که رونده هستی داری حرکت میکنی. آیا درخت سرو حرکت میکنه؟ نه. منظور سرو و روان چیه؟ منظور یارشه. پس من به جای سرو و روان اومدم یار رو جایگزین کردم. به این میگن آرای استاره. استاره مکنیه، نسبت دادن ویژگی یک اسم به اسم دیگر در حالی که غیر واقعی است. دقت کن، ویژگی یک اسم رو به یک اسم دیگه نسبت میدیم در حالی که غیر واقعیه و مشبه هم به حذف میشه. یعنی چی؟ مثلا میگیم که قلم پرید. خب با از خودم سوال میپرسید قلم چطوری پرید؟ قلم که نمیپره. اینجا قلم به یک پرنده تشبیه شده که پریده. آیا پرنده در این جمله من ذکر شد؟ نه. پس مشبه هم به حذفه. به جاش ویژگیش که پریدن بود به این قلم نسبت داده شد. پس نسبت دادن ویژگی یک اسم به یک اسم دیگه که غیر واقعی هم باشه چون قلم نمیپره میشه استاره مکنیه یا اسم دیگرش. پنهان. باغ سلام می کند، سرو قیام می کند، سبزه پیاده می رود، غنچه سوار می رسد. خب این که باغ سلام کنه، باغ سلام نمی کنه. باغ مثل انسانیه که سلام می کنه، مثل انسان. پس ویژگی سلام کردن که از انسانه به باغ نسبت داده شده در حالی که غیر واقعی. حواستون باشه ما در استاره مکنی نمیتونیم جایگزین کنیم، فقط استاره مصرحه بود که یک واژه رو به جای یک واژه دیگه جایگزین میکردیم. یعنی اینجا اگه بگید انسان سلام میکند، خب یعنی چی؟ اصلا چه محتوایی داره؟ پس اینجا دیگه جایگزاری نیست، حواستون به این مورد باشه. صرف قیام میکند، خب این که صرف قیام کنه و راه بره و اینها بلند بشه باز دوباره استاره مکنیه داره. سبزه پیاده میرود، پیاده رفتن ویژگی انسانه، پس سبزه استاره مکنیه داره. و قنچه هم سوار میرسد، هم که سوار کاری کنه، سوار اسب بشه، باز دوباره ویژگی انسان به قنچه نسبت داده شده. پس 4 تا استاره مکنیه داشتیم. استاره های رایج در زبان فارسی چیه؟ همه این استاره ها رابطه شباهت بینشون برقراره. صنم یعنی بت. خب چه موجودی مثل بت، ماه، آهو، بهار یا نگاره؟ بله یار ما. یار ما اینقدر خوشگل تراشیده شده که انگار مثل بته، میپرستیمش. اینقدر خوشگله مثل آهوه، فرار میکنه تیزپاس مثل این آهو، چون آهو در بیابان فرار میکنه و بهار سرزنده است و نگار یعنی نقاشی، خوشگل کشیدنش. آب حیات، چشمه نوش. آب حیات داستانش رو میدونید، یک چشمه هست، چشمه آب حیات، در ظلمات، در تاریکی ها که معتقد بودن خضر بهش رسیده، در وارد این چشمه شده، نوشیده
و جاودانه شده. خب حالا چی مثل این چشمه هست که هر که ازش بنوشه جاودانه میشه؟ دهان یار، لعل، یاقوت، مرجان، همشون سرخند. چی مثل این سنگ سرخ هست؟ لب یار، لب یار مثل لعل سرخه. مروارید و دور سفیدن. دندان، بله، دندان مثل مروارید سفیده. یا حتی اشک، اشک هم سفیده. پسته، پسته دهنشو باز میکنه و داخلش چی هست؟ مغزش. دقیقا مثل دهان یار که مثل پسته است و اون باز شدنش یعنی داره میخنده. بادام، خب مشخصه، چشمای یار. نرگس، باز دوباره چشم یار، کل نرگس درشته. محراب، محرابی که در مسجد هست قوسی شکله، مثل ابروهای یار که قوسی شکلن، ابروی یار. گل یاسمن، کلن هر گلی. صورت و چهره یار مثل گل زیباست. سنبول، گل سنبول یه ویژگی خاصی داره، اون چی هست؟ فرفریه، پیچ در پیچ گل سنبول. پس موهای فرفریه یار، فرفریه یار. زنجیر، خب زنجیر رو میبافن. چی رو میبافن؟ موهای یارو. موهای بافته شده یار، موهای بافته شده یار مثل زنجیر بافته شده است. مشک سیاهه، باز موهای یار سیاهه. سیم یعنی نقره، نقره سفیده، بدن یار سفیده. چاه و زنختان، خب همه اینا که گفتیم عاشقانه بود به جز این آخری. دنیا مثل چاهیه، مثل زندانیه، مثل دامیه، مثل دامگهیه که ما اسیرش شدیم، پس دنیا به اینا تشبیه میشه. خب بریم تمرین حل کنیم با هم دیگه. باز امشب ای ستاره تابان نیامدی، باز ای سپیده ی شب هجران نیامدی. ای ستاره تابان امشب نیامدی. خب ای سپیده ی شب هجران امشب نیامدی. داره با سپیده، داره با ستاره حرف میزنه. خب چهار آیه داره اینجا. ستاره، ستاره مثل انسانی دونسته شده که ما باش حرف میزنیم، پس ستاره مثل انسانی هست که باش حرف میزنیم. این که یکی از ارکان تشبیه نیاد میشه استاره. چون استاره یه استاره مکنیه یا پنهان. بازم شب سپید شب هجران نیامدی، بازم اینجا مثل همون جای استاره مکنیه داره. مورد بعدی رو بخونیم. کی هم شکوفه اشکی که در هوای تو هر شب، ز چشم نالش کفتم به روی شکوه دویدم. میگه من کیم؟ شکوفه اشکی هستم که، خب اینجا که تشبیهه، این که من شکوفه اشکی هستم میشه تشبیه، تا اینجا هیچی. ز چشم نالش کفتم به روی شکوه دویدم. چشم ناله، آیا ناله چشم داره؟ نه، ناله مثل انسانیه که چشم داره، پس مشبه اومده، مشبه اون به نیومده، میشه استاره مکنیه. روی شکوه هم باز همینطور، شکوه مثل انسانیه که روی و چهره داره، استاره مکنیه. ای گل تازه که بویی ز وفا نیست تو را، خبر از سرزنش خار جفا نیست تو را. خب اینجا گل تازه، بچه‌ها یه نکته کلی، هر موقع غیر جاندار بعد از حرف ندا بیاد یعنی منادا بشه ما استاره داریم. هر موقع گل بعد از حرف ندا بیاد استاره 100% داریم. اما اینکه چه نوع استاره باشه بستگی داره. اگر اینجا منظور از گل یار باشه میشه استاره مصرحه، اما اگر خود گل منظورش باشه که داریم با گل حرف میزنیم میشه استاره مکنیه. خب اینجا منظور اشاره کدومه؟ میگه این گل تو بوی از وفا نداری، پس این گل بی وفاست. آیا خود گل بی وفاست یا یار ما هست که بی وفاست،
یار ما بیوفاست، پس اینجا گل تازه استاره مستره هست یار میشه، استاره آشکار. خار جفا چیه بچه ها؟ تشبیه، اضافه تشبیهی، حواستون باشه. هر کو نکاشت مهر و ز خوبی گلی نچید، در رهگذار باد نگهبان لاله بود. هر کسی که مهری نکاشت، عشقی نکاشت، سوال، آیا عشق کاشتنیه؟ ما عشق رو میکاریم؟ نه. پس عشق مثل چیه که میکارن؟ مثل گیاه. خب اینکه مشبه بیاد ولی مشبه اون به نیاد، یا اینجور بگید ویژگی یک چیزی به چیزی نسبت داده شده که غیر واقعیه، میشه استاره مکنیه. ز خوبی گلی نچید. خب اینجا گل به خوبی تشبیه شده، نمیشه بگیم استاره، ولی باز هم استاره هست. چرا؟ چون گل به خوبی نسبت داده شده در حالی که میچیننش، ولی خوبی چیدنی نیست، پس میشه استاره. حالا از این بگذاریم، اولی که 100% استاره مکنی است، در رهگذار باد نگهبان لاله بود. خب اینجا هم که چیزی نداره، همون نکاشت مه. خب ما تا اینجا تشبیه رو یاد گرفتیم، مجاز رو یاد گرفتیم، واژه در کاربرد غیر حقیقیش به کار میره، استاره که دو نوع بود، اگر مصرحه باشه یک اسم به جای یک اسم دیگه جایگزین میشه، اگر مکنیه باشه ویژگی یک اسم به اسمی که به اون مربوط نیست نسبت داده میشه. ادامه مبحث آرای کنایه هست. کنایه هم از علوم بیانه، از علم بیانه. کنایه گونه از مجازه که بر بنیاد اصل مجاورت استوار است. یعنی چی؟ یعنی اینکه زمانی که شما یک جمله رو بشنوید معنی حقیقیش مد نظر نباشه، که طبیعه در همه آرایه‌های علم بیان معنای حقیقی واژه مد نظر نیست، بلکه اصل مجاورت یعنی چی؟ یعنی نشانه از چیزی باشه، نشانه از چیزی باشه میگیم کنایه است. مثلا چی؟ میگم فلانی دست آب از دستش نمیچکه. خب آیا واقعا آب داره از دستش میچکه؟ نه، منظور شما این آبه نیست. اینکه آب از دست کسی بچکه نشانه چیه؟ نشانه اینه که وقتی کسی نمیچکه که فرد خسیسه، اینقدر خسیسه و پولشو به کسی نمیده که حتی آب هم از دستش نمیشه که آبو نگه میداره. پس اینکه یک تصویری در واقعیت نشانه یک مفهومی باشه میشه کنایه. پس همین نشانه ای رو بلد باشید کافیه. خواسته گوینده معنای دورشه. در کنایه دو تا معنا داریم، معنای نزدیک، معنای دور. معنای نزدیک ما چی بود؟ آب بچکه. معنای دور چی بود؟ خسیس باشه. بنابراین معنای دور مد نظره. خب مثال ببینیم، تمرین. زاغی از آنجا که فراقی گزید، رخت خود از باغ به راغی کشید. خب میگه رختش رو به جایی کشید. خب رخت به جایی کشیدن بچه یعنی چی؟ اینکه من لباسام رو، رخت و لباسام رو بکشم ببرم یه جای دیگه، این نشانه چیه؟ چون که دارم مهاجرت میکنم، سفر میکنم، کوچ میکنم، پس لباس یه جا بردن یعنی مسافرت کردن. پس میگیم رخت کشیدن کنایه از سفر کردن. دامن کشان که میروی امروز بر زمین، فردا غبار کالبد است بر هوا رود. دامن کشان، این که کسی دامنش به زمین بکشه نشانه چیه؟ یه خانومی داره راه میره، دامنش هم به زمین میکشه، یعنی چی؟ نشانه که داره با ناز و کرشمه راه میره. پس دامن کشان کنایه از خرامان راه رفتن، خرامان بودن. غبار کالبدت بر هوا رود، این که جسمت
نابود بشه و غبارش بر هوا بره نشانه چیه؟ خب اینکه غبار چیزی، گرد و خاک چیزی بره بالا یعنی نابود شده، از بین رفته. پس غبار کالبدت بر هوا رود، دودش به بالا یعنی مردی، مردن، نابود شدن. بگفت تا دل ز مهرش کی کنی پاک، بگفت آنگه که باشم خفته در خاک. اینکه کسی در خاک بخوابه، در قبر بخوابه نشانه چیه؟ باز نشانه مرگ، مردن. نقشی بر آب میزنم از گریه حالیا، تا کی شود قرین حقیقت مجاز من. خب اینکه بر آب نقشی بزنیم، بر آب نقاشی کنیم. حالا تو آب نقاشی کردید، مثلا یه ظرف آب اینجا هست، مثلا یک خانه بکشی، چطور میشه؟ بلا فاصله که میکشید از بین میره، داره آب برمیگرده. پس اینکه بر روی آب نقاشی کنیم کار بیهوده ایه، هیچ وقت نقاشی کشیده نمیشه. پس نقشی بر آب میزنم یعنی کار بیهوده، کنایه از کار بیهوده انجام دادن. پس بگردید و بگردد روزگار، دل به دنیا در نبندد هوشیار. دل به کسی بستن یا دل به کسی نبستن یعنی چی؟ اینکه دلمو به کسی ببندم، آیا واقعا منظور اینه؟ نه. دل به کسی بستن نشانه عاشق شدنه، دوست داشتنه. دل نبستن نشانه دوست نداشتنه. میگه دل به دنیا نمیبندم، دنیا رو دوست ندارم، دوست نداشتن. در سلطان و شهر را روز ها بیهوده کوبیدن، دیگر در کوی شاه خود کنم خاکی به سر امشب. خب اینکه در کسی رو بکوبیم نشانه چیه؟ در خونه ای رو بکوبیم نشانه هست که ازش کمک میخوایم، کنایه از کمک خواستن، کمک خواستن. خب خاکی به سر کنم، پس چه خاک به سر کردن نشانه چیه؟ اینکه خاک به سر کنیم یعنی چی؟ یعنی نشانه چه کاریه؟ چه مفهومیه؟ نشانه بدبختیه دیگه، خاک بر سره یعنی چقدر بدبختی. پس اینکه خاک بر سرمون کنیم یعنی هیچ دیگه نداریم، فقط خاک میزنیم رو سرمون، نشانه بدبختیه. پس هر موقع یک عملی نشانه از یک مفهومی باشه میشه کنایه. پس اصل مجاورت منظورش اینه. خب دو تا نکته مهم، فرق کنایه و مجاز با مجاز چیه؟ در مجاز فقط معنای مجازیه که مورد پذیرشه. مثلا وقتی میگم من سر تو رو دارم یعنی قصد تو رو دارم، واقعا سر تو رو ندارم. پس صرفا معنای مجازی مورد نظره. اما در کنایه هم معنای اصلی میتونه یه جورایی مد نظر باشه، هم معنای دور. پس در مجاز فقط یکی از دو معنی قابل دریافت است که فقط معنای مجازیه، در کنایه هر دو معنا قابل دریافته، اگرچه معنی دور قابل قبول تره. وگرنه هر دو رو ما میفهمیم، هر دو رو میتونیم جایگذاری کنیم، ولی معنی دوره قابل قبول تره. فرق استاره و کنایه چیه؟ استاره در واژه، در اسم اتفاق میفته، یک اسم رو به جای یک اسم دیگه میذاریم. در کنایه یک عبارت، یک جمله کلش معناش متفاوت میشه. پس معمولا، البته همیشگی هم نیست، کنایه ممکنه در یک واژه هم باشه، معمولا استاره در واژه است، کنایه در جمله، در یک ساختار کلامی، عبارتی. به خون خود آغشته و رفتند چه گلهای رنگین به جوبارها. خب به خون خود آغشته، آیا اینجا صرفا واژه خون رو میتونیم عوض کنیم یا کل عبارت به خون آغشتن؟ مثلا به جای خون بگیم کشتن، گفتیم خون معنی کشتن میده دیگه. به کشتن آغشتن نه، معنی نمیده. کل به خون آغشته شدن معنی کشتن میده. پس میگیم اینجا نه مجازی داریم نه استاره‌ای، بلکه به خون آغشته شدن کنایه هست از مردن، کشته شدن.
به همین سادگی. پس فرق استعاره مجاز این شد استعاره واژه است، کنایه استعاره کنایه این شد استعاره واژه است، کنایه یک جمله و یک عبارت و یک ساختار کلامیه. بسیاری ما مبحث علم بیان درس 3 و 6 و 9 و 12 رو تموم کردیم و شما الان آماده هستید که به همه سوالات آرای ادبی امتحانتون پاسخ بدید. در جلسه بعدی میریم سراغ عروض و بعد هم تاریخ ادبیات و سبک شناسی. میبینمتون، موفق باشید. I'm on the shore, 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 I'